به نام خدا با تقدیم سلام و خسته نباشید خدمت همه شما شاگردای عزیز. امیدوار هستم همتان خوب و صحتمند باشید. شاگردای عزیز، امروز یک درس جدید از مضمون ریاضی صنف دهم میخوانیم. این درس ما درباره یک موضوع جدید هست. عنوان درس امروز ما حاصل ضرب کارتیزنی و گراف او هست که شامل صفحه 57 تا 60 کتاب ریاضی صنف دهم. شما کتاب هایتان را باز کنین، کتابچه، قلم، خطکش، اگر میتونین ورق هایی که ورق های گراف هست به خاطر ترسیم مستوی ها و همین محورها هست، از او هم پیشنهاد داشته باشید که منظمتر رسم کنین. اگر هم نمیتونین مشکلی نیست، شما گوش کنین که خطکش را وقتی که روی ورق کاغذ میمونین دقیق اندازه گیری کنین تا اینکه نقاط کاملا دقیق روی مستوی پیدا شود و ما بتانیم او را رسم کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. خب شاگردای عزیز، درس ما درباره مستوی کارتیزنی هست. البته درباره که چطور میتونیم حاصل ضربش پیدا کنیم. با خود مستوی کارتیزنی هم از درس های گذشته آشنا هستیم. ما گفتیم که مستوی کارتیزنی یعنی محورهای x و y هست که به شکل افقی و عمودی واقع شده و برای ما یک مستوی را ساخته که از 4 ربع تشکیل شده. ربع 1، 2، 3 و 4 که هر کدام اینا را روزهای قبل بحث کردیم. این که چطور میتونیم یک نقطه را در مستوی پیدا کنیم و جوری مرتبش را هم تشکیل بدیم بحث کردیم. من میایم برای شما موضوع درس امروز را تشریح میکنم. دقت داشته باشین. ما جوره مرتب را میشناسیم که جوره مرتب عبارت از عناصری هست که در یک ست یا ست های مختلف شامل باشه. مثلا A و B میتونه یک جوره مرتب را برای ما ارائه کنه. شاگردای عزیز، یک موضوع را هم بارها براتون تاکید کردم، هیچ وقت A و B به حیث یک جوره مرتب با B و A مساوی گفتن نمیشه. خلاف همدیگه هستن، چون اگر جاهای A و B را تبدیل کنیم به این معنا که X و Y تبدیل شده و X و Y قیمت های مختلف، اعداد مختلف را در بر میگیره. با او خاطر جوره مرتب اگر برعکس بسازیم، جای X و Y تبدیل کنیم با همدیگه مساوی بوده نمیتونه. پس این موضوع را تکرار کردم تا اینکه بیایم و به درس امروز براتون ارتباط بدم. درس ما درباره حاصل ضرب هست. حاصل ضرب کارتیزنی. شاگردای عزیز، شما خوب دقت داشته باشین. شاگردای عزیز، حاصل ضرب وقتی میگم یعنی اگر داشته باشم A و B در حالت ضرب با هم باشه، من A و B را میگم که حاصل ضرب. پس A و B در صورتی که حاصل ضرب هست، من میگم عبارت از ستی هست که عناصر او جوره های مرتب x و y باشه. جوره مرتب x و y عناصرش باشه طوری که خود x عنصر ست a و y عنصر ست b باشه. ببینید شاگرد عزیز، یکی از x عنصر یک ست ما، دیگه جوره مرتب ما بخش دومش هم عنصر دیگه ست ما. پس میگیم که خود A و B هم اگر با هم دیگه ضرب زده شود یک ست را برای ما ارائه میکنه که یک جوری مرتب X و Y را نشان میده. شاگرد عزیز، بسیار موضوع ساده هست، شما در مثال خوبتر یاد میگیرین. بیاین من براتون مثال کار میکنم. یک مثال کتاب شما گفته اگر A یک ست باشه 0 1 2، B هم یک ست باشه 3 و 4، شما A ضرب B، B ضرب A ضرب A را پیدا کنین. 3 جزء داره سوال ما. من قدر فهمیدم که 1 2 3 من باید 3 حل جداگانه داشته باشم. شما هم که سوال امتحان حل میکنین در کتابچه هایتان میرسانین، باید موضوع را دقت کنین که هر جزء جداگانه شماره وار کار کنین تا اینکه هم اسمش خودتون اشتباه نشه و همون کسی که میخوانه بفهمه که شما سوال را خوب فهمیدین و اجزا را دارین جداگانه کار میکنین. شاگردای عزیز، من براتون پیشتر گفتم A ضرب B به این معنا که همین ستی که تشکیل میشه اینا با هم دیگه ضرب شده و یک جوره مرتب دیگه ای را ما نشان میده و او جوره مرتب ما X و Y هست. یک جزش از یکی از اون ست ها، جز دیگهش از دیگه ست هست. من بر شما امیر روی همین مثال واضح میسازم. ببینین من میایم باز هم در A و B یک ست را قوس را میتم، جوره های مرتب را در همین ست جای میتم. پس فهمیدم که ست ما متشکل از جوره های مرتب هست. اما چه قسم جوره های مرتب؟
شاگردای عزیز، قبل از اینکه من A و B را به صورت یک جایی ضرب بزنم و نوشته کنم جوره های مرتبش، اول بر شما به این شکل نوشته میکنم. ببینید قوس باز کردم، نوشته میکنم 0 1 2 ضرب 3 و 4 مساوی است به حال ست ما شروع میشه. من چرا کار کردم که بفهمین وقتی میگم A ضرب B یعنی اینی ست ضرب اینی ست. 0 1 2 عناصر ست A هست، 3 و 4 هم عناصر ست B هست. اینا رو با هم دیگه ضرب میزنم و جوره های مرتبش تشکیل میدم. خب شاگردای عزیز، قوس را باز کردیم، میایم جوره های مرتب نوشته میکنم. شما دقت داشته باشین، اول من عنصر اول ست اول رو در نظر میگیرم که 0 هست. 0 را x قرار میدم، یک بار با 3 نوشتش میکنم، یک بار هم با 4. یعنی از همین 0 دو تا جوره مرتب من میتونم نوشته کنم. چه قسم؟ میتونم یک دفعه نوشته کنم 0 و 3، یک بار هم کامل میتونم نوشته میکنم 0 و 4. 0 همراه با این 3 یکی، 0 با این 4 دوم. چرا این کار میکنم؟ چون ضرب هست. ضرب کارتیزنی همین شکل، هر کدام از عناصر باید با هم دیگه یک جوره مرتب تشکیل بده. 0 دو بار یک جوره مرتب تشکیل میده، دو جوره مرتب برای من ارائه میکنه که 0 3 0 4 هست. حالا میام نوبت 1 هست. ببینین نوبت 1 باز با 3، 1 باز با 4. اما تو نوشته میکنم به ادامه همینجا، نوشته میکنم 3 1، نوشته میکنم 1، اول از 1 باید بگیریم، اینجا 1 هست و 3 کاما 1 و 4. شاگردای عزیز با یک خط مستقیم نوشته کنیم، چون اینجا جای کم است. من از این قسمت براتون ادامه میدم، شما بفهمین که ادامه همون ست ما هست 1 و 4. باز هم یک جوره مرتب. من از 1 تونستم دو جوره مرتب نوشته کنم که او را ضرب زدم همراه با عناصر ست B، 3 و 4 را در کنارشان گرفتم، 1 3 1 4 برای من دو جوره مرتب را ارائه کرد. حالا میم نوبت 2 هست. 2 را یک بار با 3، 2 را یک بار با 4 در نظر میگیرم، نوشته میکنم 2 یک بار با 3، دفعه دیگه 2 همراه با 4. های کدام عنصر دیگه باقی مونده؟ چون نمونده به او خاطر من قوس بزرگ را بسته میکنم. قوس بزرگ که بسته کردم برای من این مفهوم را میرسانه که یعنی ست ما خلاص شد. ست شامل چند جوره مرتب است؟ 1 2 3 4 5 6 جوره مرتب را من تانستم از ضرب A ضرب B به دست بیارم. شاگردای عزیز، اینجا دیگه مفهومش را میفهمیم. ضرب کارتیزنی عبارت از ضرب دو ست هست. ست اول، ست دوم، ست سوم را برام داده. ببینید این ست سوم هست. حاصل ضرب دو ست هست که من به شکل جوره مرتب نوشته میکنم. هر کدام اینا جوره مرتب هست و جوره مرتب برای ما نشان میده که جزء اولش مرتبط به A، جزء دومش مرتبط به B هست. جزء اولش عنصر ست A، جزء دومش عنصر ست B هست. به اون شکل هم هست. 0 عنصر A هست، 3 عنصر B هست. یا اگر در نظر بگیرم 2 عنصر A، 3 عنصر B هست، 2 عنصر A، 4 عنصر B هست. پس من میتونم بفهمم منظور از تعریف در کتاب شما که آمده چی هست. میگم حاصل ضرب کارتیزنی A ضرب B به این معنا که دو ست در حالت ضرب هم قرار داره و شکل جوره های مرتب ارائه میشه و هر جوره مرتب نشان میده X و Y را دو بخش اول و بخش دوم ها که قسمت اولش عبارت از عنصر از ست اول، قسمت دومش عنصر از ست دوم می باشه. به این شکل من میتونم A ضرب B را پیدا کنم. حالا بر شما پیشتر هم گفتم که این سوال ما دو جزء داره، B ضرب A و A ضرب A. شاگرد عزیز، شما میفهمین که هیچ وقت B ضرب A با A ضرب B یکسان نیست، با هم دیگه تفاوت داره. چون ست ها را هم که من نوشته میکنم به این شکل هست. اول B را نوشته میکنم 3 و 4 ضرب، باز بعدا میایم 0 1 2 که عناصر ست A هست را نوشته میکنم. طبعا وقتی جوری مرتبش تشکیل میشه، قسمت اولش مرتبط به B، قسمت دومش مرتبط با A هست که نشان میده که با هم دیگه یکسان نیستن. پس این موضوع هم بفهمین که با هم دیگه یکسان گفتن نمیشه. میام جوره های مرتب را نوشته میکنم. 3 را یک بار با 0 میگیرم، 3 و 0. بار دیگه 3 را با 1 میگیرم، 3 و 1. بار دیگه 3 را با 2 میگیرم، 3 و 2. یعنی
اینی 3 هم با 0 هم با 1 و هم با 2 در نظر گرفته شد. حالا نوبت 4 هست به همین شکل. من میایم میگم 4 و 0 4 و 1 4 و 2. شاگرد عزیز این هم شد حاصل ضرب B ضرب A. من 4 را با 0 در نظر گرفتم، 4 را با 1 و 4 را با 2. A ضرب A را گفته پیدا کنین. من میایم بر شما A را نوشته میکنم 0 1 و 2. البته خلاص شده. قوس را بسته میکنم، میایم دوباره خود A را نوشته میکنم. چرا این کارا میکنم؟ چون گفته A را ضرب A کنین. دو بار A را نوشته میکنم. اگر میگفت B را ضرب B، دو بار B را نوشته میکردم. حالا باز هم میایم و برای شما به این شکل نوشته میکنم. یک بار 0 با 0 جوره مرتب اول، 0 با 1 0 با 2. حالا نوبت 1 است. 1 با 0 1 با 1 1 با 2. حالا نوبت 2 هست. 2 با 0 2 با 1 2 با 2. به این شکل من میتونم حاصل ضرب را پیدا کنم. شاگرد عزیز، مهمترین موضوعی هست که شما دقت داشته باشین چی را از ما خواسته. بعداً به خاطر آسانی کارتان به این شکل نوشته کنین. حتما اول نوشته کنین که اینی A هست، این هم A هست. مزبین در نظر بگیرین 0 با هر سه اینا، 1 با هر سه اینا، 2 با هر سه اینا. هر عنصر با تمام عناصر سطح دوم در نظر گرفته میشه، جوره های مرتب تشکیل میشه. این را به نام حاصل ضرب کارتزینی یاد میکنیم. خب شاگرد عزیز، یک مثال دیگه کتاب شما هم برای ما A و B را داده، گفته ای را با هم ضرب کنین و روی مستوی هم نشان بتین. ما پیش براتون رسم کردم، میایم کار میکنم. A و B را گفته پیدا کنین. ما به ادامه از اون میایم نوشته میکنم. چون ضرب A و B را خواسته، یعنی چه قسم؟ یعنی عناصر 1 2 و 3 ضرب میشه با عناصر 4 و 5. قوانین حاصل ضرب کارتزینی رو به یادم هست، شما هم به یادتان هست. نوشته میکنم هر عنصر را با عناصر سطح دوم، 1 را هم با 4 در نظر میگیرم، هم 1 را با 5 در نظر میگیرم. شاگرد عزیز، به همین شکل میایم 2 را هم با 4 در نظر میگیرم و هم 2 را با 5 در نظر میگیرم. حالا با 3 را با 4 در نظر میگیرم، 3 را با 5 در نظر میگیرم. این را میگیم جوره های مرتب. میایم جوره های مرتب روی مستوی نشانی میکنم. نشانی کردن نقاط را روز قبل خواندیم. من مطمئن هستم شما تکرار کردین، با خاطر من سریع کار میکنم. این طرف مثبت x، این طرف منفی x، بالا مثبت y، پایین منفی y. اعداد ما 1 و 4 هست، یعنی روی محور x 1 محور y 4. 1 2 3 4. من میام نقاط را به این شکل از 1 به طرف بالا میرم، 1 به طرف بالا میرم. این هم 4 هست. اینجا یک نقطه به دست میارم، نشانیش میکنم، میگم این نقطه ما عبارت از 1 و 4 هست. حالا میایم 1 و 5 را پیدا میکنم، یعنی از این که بالاتر هم باید گراف ما ادامه داشته باشه. پس همیشه باید دقت کنیم که گراف ما بزرگتر باشه تا اینکه قسم مشکل پیش نشه. من از این ادامه میتونم به طرف بالا، به طرف فرضی من این نقطه را میگیرم. شما در کتابچه هایتان حتما از خطکش استفاده کنین. شاگرد عزیز، ای 5 شد. در وای ای هم 1 هست، یعنی از همین قسمت پس ادامه میتون. ببینین این 1 هست، بالا میرم تا این نقطه. این هم عبارت از 5 هست. نقطه بعدی تشکیل شد. این نقطه را هم نشانی میکنم، نام این نقطه را هم میمانم، 1 و 5. حالا میایم پیدا میکنم 2 و 4 2 و 5. اینجا 2 هست مثبت، 2 و 4 1 2 3 4. بالا میرم از 2 و 4 1 2 3 4. این 4 هست. میایم به این طرف، این هم میایم به طرف بالا. دیگه هم دارم 2 و 5. نقطه دیگه ما هم این قسمت میشه. من میایم بر شما جوره های مرتب نوشته کردگی را پاک میکنم. شما بفهمید وقتی که در روی مستوی نقاط را نشان دادین، حتما با جوره های مرتبش نوشته کنین. فعلا من قسمی در نظر میگیرم که نقطه را پیدا کردم و نقطه را نشانی کردم. این نقطه سوم ما که 2 و 4 هست. نقطه 2 و 5 ما هم بسیار به سادگی ای 2 شد. این هم 5 وای هست. این را هم نشانی میکنم 2 و 5. نقطه بعدی ما 4 نقطه را پیدا کردم. نقطه دیگه 3 و 4 هست. میایم 3 را پیدا میکنم. کجا هست؟ 1 2 3. اینی 3 هست. 4 هم 1 2 3 4. اینی قسمت هست. میایم به سمت
محور X و از X هم میرم به طرف بالا، نقطه را نشانی میکنم. شاگرد عزیز این هم شد جوره مرتب 3 و 4. جوره مرتب 4 3 و 5 را هم دارم، این 3 هست. 5 همینی نقطه هست، این طرف میایم میره هم وصل میکنم. نقطه بعدی ما هم هست 3 و 5. شاگرد عزیز نقاطی را که من نشانی کردم شما دقت داشته باشین، به رنگ سبز نقاط نشانی شده. هر کدام اینا جوره های مرتب را نشان میده. جوره های مرتبی که از ضرب زدن A و B به دست آمده. A و B را که من ضرب زدم، هر کدام را جداگانه نوشته کردم. یک بار یک را ضرب همه عناصر ساختم، بعدا 2 را ضرب همه عناصر ساختم، برای بار سوم هم 3 را در نظر گرفتم و با 4 و با 5 ضرب زدم. و بر شما نشانی کردم که دقیق در ذهنتان بانه. نقاط را هم در مستوی نشانی کردنش شما میفهمین، خوب دقت می داشته باشین. از محور X و Y تا نقطه امتداد میتین و نام جوره مرتبش را هم نوشته میکنین. نقاط را کمی بولتر یا تیره‌تر نشانی میکنین تا اینکه اشتباه نشه. به این شکل ما میتونیم حاصل ضرب کارتزینی را پیدا کنیم و روی مستوی هم نشان بدیم. شاگرد عزیز همگی درس امروز را یاد گرفتن؟ بله استاد. بسیار خوب. خب شاگرد عزیز از شما میخوایم که درس را خوب تکرار کنین. کارخانگیتان هم تکرار درس هست و همچنان حل تمرین صفحه 60 کتابتان هست. تمرین در کاغذ هایتان حل کردن منظم با استفاده از خطکش گراف ها محورها را رسم میکنین، نقاط نشانی میکنین، نقاط در مستوی پیدا میکنین، جوره های مرتبش نوشته میکنین. حاصل ضرب کارتزینی را هم خوب دقت میکنین که چی از شما خواسته. A ضرب B، B ضرب A ضرب B ضرب B. هر کدام اینو متفاوت هست و اگر دقت نکنین از شما اشتباه میشه. سوالات دقت کرده حل کنین و روز بعدی با خود بیارین. تا درس بعدی با یک موضوع جدید همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.